الصلاة والسلام على رسول الله اما بعد. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. السلام علیکم برادران اهل اسلام. اولا حمد و ثنا مر خداوند را، بعد از آن درودی بیادت مر محمد مصطفی صلی الله علیه و سلم را، بعد از آن رحمت خداوندی به پایان باد بر امامان، خصوصا امام اعظم صوفی و کوفی و رحمت الله علیه. الحمدلله محترم جماعت، امروز روزی مبارک جمعه حج المساکین. الحمدلله ما شما حضور داریم در این انشاءالله خانه الله. امروز مهمان الهی هستیم. الله سبحانه و تعالی بار شما را انشاءالله نوازش میکند به اجابت دعا انشاءالله، به مغفرت گناه. الله سبحانه و تعالی آنچه در این هفته عاجزانه که عبادت ها کردیم الله سبحانه و تعالی و درگاهش قبول نماید، سایبان آخرت بگرداند و در این دنیا هم انشاءالله و در آخرت هم ما و شما را الله شرمنده مگرداند. دایم بنده هستیم، عاجز هستیم، دایم باید در توبه باشیم، دایم انشاءالله در انشاءالله استغفار باشیم، دایم انشاءالله برای یافتن رضای الله سبحانه و تعالی هر یکی ما و شما باید که انشاءالله حرکت کنیم. امروز موضوع ما موضوع حیا، موضوع انشاءالله خدا خواهد ایمان دربارش صحبت میکنیم. عزیزان من، البته عزیزان من، حیا در اسلام عزیز یعنی معناش ناموس کردن است. معنای حیا انشاءالله ناموس کردن از الله. اولا انشاءالله ما و شما باید که از الله ناموس کنیم انشاءالله، یکم. دویم بعد از مردم انشاءالله خدا خواهد. حالا اگر از الله ما و شما ناموس کنیم انشاءالله خدا خواهد ما هرگیز گناه نمیکنیم، هرگیز به شرم نمیشیم، هرگیز انشاءالله به حیا نمیشیم. افسوس که امروز ما میبینیم حتی مردها به ناموس، حتی انشاءالله زنها به حیا شدن، به شرم شدن. الله سبحانه و تعالی وقتی که آدم علیه السلام آفرید، جبرائیل امین میگه نزد آدم 3 چیز آورد. گفت همین 3 چیز، گفت یک تاش انتخاب کن، گفت بگیر. 2 تاش گفت گردونده امانت پیش الله میبرم. اول حضرت آدم علیه السلام عقل انتخاب کرد. عقل انشاءالله پیشرفتی چی میشود؟ حیات میشود. ما از حیوان ها با واسطه عقل فرق میکنیم خلاص. اگر عقل نداشته باشیم حیوان چی ما چی فرق نداریم. برای همین آدم علیه السلام وقتی که عقل انتخاب کرده گرفتن، خداوند عقل در بلندترین قله جا کرد. خودش معنای عقل از کلمه انتقال گرفته شده، معناش یک بلندترین چیز، کوه. وقتی که این انتخاب کرد ایمان کتی حیا گفت مادامی که اگر عقل در اینجا باشد ما نمیریم. ایمان هم حیا هم چی شد بعد انشاءالله؟ یک جای آدم علیه السلام انشاءالله قبول کردن. پیامبر اسلام بیکار نفتن الحیاء من الایمان، یعنی ناموس کردن از ایمان است. عزیزان ما باید که انشاءالله ما شما مردها باید که انشاءالله ناموس داشته باشیم، آر داشته باشیم انشاءالله. چی انشاءالله امروز عورتامون رو محکم کنیم انشاءالله خدا خواهد. یا که زنهای ما شما باید ناموس داشته باشد. باید زن الحمدلله که کلی بدنش عورت است. امروز افسوس، صدها افسوس که ناموس ندارن. پیغمبری بزرگوار محمد صلی الله علیه و سلم ناموسش بها میتین، میگد ناموس محمد مثلی میگد عروسی تگی چادر بود. بینید که عروس میارن یک خاندان تا چه اندازه از ناموس گاه ها میشد خودش گم میکند، گاه ها میشد افقات شور میکند، گاه ها از ناموسش کلداو میخورد، گاه ها از ناموسش گپ زده نمیتوند. پیغمبری بزرگوار محمد صلی الله علیه و سلم همچنان چی داشت؟ ناموس داشت، همچنان حیا داشت. عزیزان من امروز بلکل جامعه به حیا شد. مثال به حیا گیم من برای شما میارم. حقارت کردن این از حیا است. گو در پیش چندین مردم گپای حقارت میزنی، از عورت گپ میزنی، خدا خواهد انشاءالله همین حیا است.
همین ناموس است. همین اما کاری مسلمانی هست. همین خودش بگو بچه های عزیز، مادام که شما جنگ میکنه به یگان کس، عموما ایمان تم میره، حیات تم میره. حیا ایمان هر دوش یک جایه میستن. بینین هر دوش انشاءالله خلاقت مثل یک دوگونی کستن. وقتی که شما حیا دست میتی، ایمان هم دست میتی. باید که شما حقارت کنن نباشه، چشمات کشا. برای من حجت بیار که محمد صلی الله علیه و سلم در دوام 63 سال حیاتش یگان بار حقارت کرده گو. خیز بیار، حدیث بیار. گو که رسول الله مادر گفتن نختگیه، خواهر گفتن نختگیه، اپا گفتن نختگیه. گو این اخلاق از شما از کجا یاد گرفته؟ این بے شرمی ها، این بے حیا از کجا یاد گرفته؟ از همین کافرها یاد گرفتیم ما و شما. هم شهرهای روس رفتی کافرها بالکل بے حیا هم، خواهد در رای خواب رفتن نگیرن یا نمی. همه از خدا شهری روس رفتگی هستی و حیاسی امروز در کل مسلمانان امروز وجود گرفت. امروز به ملال بچه و دختر در کوچه قچاقک داره. امروز 5 سال و 10 سال بعد خدا نگه دارد به ملال تجاوز میکنین انشاءالله.